به هر حال این فرصت را که یک فرصت نیم ساعتی هست میدیم به جناب اسدالله شفاعی، یک از مترجمین زبردست و برجسته ما که هم اولین دایره المعارف هزارشناسی افغانستان را مدیریت میکنه و جلد اولش تقریبا آماده چاپ است و در عرصه ترجمه دارای مقامی است و 20 سال با رسانه ها همکاری کرده، از جمله ژورنالیست‌های مطرح در BBC هستند و بودند و کارهای در BBC را به خاطر ترجمه و کارهای تحقیقی خود خیلی از سالها به اصطلاح تعطیل کردند. مرکز ترجمه در کابل داشتن که من اونجا می‌رفتم، می‌خواستم مثل عمل اشارات سمت در ایران قسمت ترجمه کتاب‌های علمی و دانشگاهی برای دانشگاه‌های افغانستان این فرصت را میدیم تا ایشان صحبت کنند و از سخنها و موضوعات مطرح مورد بحثشان ما بهره ببریم. سپاسگزارم. Assadullah Shafai is head of the Hazara Encyclopedia Project and one of the authors of the encyclopedia. He is also the translator of dozens of articles as well as 6 books on the history and politics of Afghanistan from English to Farsi, including some of which have won awards. He has over 20 years of experience in the field of translation. Please welcome Mr. Shafai, who will speak on the situation and position of translation in Afghanistan. خانم آراهیتا شفایی هم در قسمت ترجمه کردن صحبت‌هایشون همکاری می‌کنند. عرض سلام و ارادت حضور همه دوستان گرامی و ارجمند. صحبت‌های با وضعیت جایگاه ترجمه در افغانستان است. I'm honored to be among the esteemed colleagues and talk about the situation and the position of translation in Afghanistan, and I'd like to ask Anahita Shafai to help me with the translation. وضعیت ترجمه در افغانستان یکی از اموری است که در عرصه فرهنگ در زمینه‌های مختلف قابل توجه باشد. اجازه یک یادداشت مختصر در این مورد داشتم خدمت شما بیارم در قدم اول. میتونیم بگیم که رشد ترجمه در چند دهه اخیر در افغانستان یکی از عرصه‌های مهم تغییرات فرهنگی است. البته کوتاهی که من می‌خواستم داشته باشم در موارد ممکنه که تداخل داشته باشه با صحبت‌های دکتر احمدی که شما بیشتر شنیدید و البته نگاه ما در مورد این تغییرات ممکنه کمی متفاوت و تا حدود مثبت‌تر باشه نسبت به دیدی که جناب دکتر احمدی داشتن راجع به همین موضوع. به خصوص در دوره بعد از سقوط طالبان ده‌ها اثر تاریخی و سیاسی و البته تعدادی از متون علمی و اکادمیک در افغانستان ترجمه منتشر شده و مترجمان قابل توجهی هم پا به عرصه گذاشتن. ولی خب این واقعیت هم در این حال باید بپذیریم که ترجمه در افغانستان هنوز جایگاه واقعی خود را پیدا نکرده و این که ما شاهد ترجمه حرفه‌ای به خصوص در عرصه اکادمیک و در زمینه علمی و ادبیات در افغانستان باشیم ممکنه راه درازی در پیش باشه. The growth of translation in the last few decades has been one of the most important areas of cultural change in Afghanistan. Specifically, in the era following the fall of the Taliban, dozens of historical and political works, as well as a number of academic textbooks, have been translated and published in Afghanistan, and a number of able translators emerged from this. Despite this, translation has still not found its rightful place in the country, and there is a long road ahead for it to reach a professional level. عرضی که من دارم در 3 قسمت در واقع دسته‌بندی میشه. در آغاز میخوام یک نگاه مختصری داشته باشیم درباره پیشینه ترجمه در افغانستان و جنبه‌های قوت و ضعف در این عرصه بررسی بکنیم. در قدم بعدی میخوام بگم که در جریان کار ترجمه مخصوصا در دهه‌های اخیر در افغانستان مشکلات و گره‌های اصلی چی هست
و در قسمت بعدی راجع به جنبه‌های قوت موضوع می‌خوام صحبت بکنیم و در پایان هم نتیجه گیری. Here we'll glance upon the background of translation in Afghanistan, its strengths and weaknesses, and conclude with some suggestions for its future. خب در راجع به پیشینه ترجمه در افغانستان شاید بشه گفت که آغاز کار ترجمه به احتمال زیاد تا جایی که متون نشان میده و دوران امیر شیر علی خان در نیمه دوم قرن 19 برمیگرده، زمانی که انگلیسی ها بیشتر دخیل شدن در امور افغانستان و ایفای نقش کردن، یعنی زمانی که خارجی هایی هم برای بهبود عرصه‌های آموزشی در افغانستان استخدام شدن و وسایل چاپ و نشر هم از هند بریتانیا به افغانستان آورده شد. The start of translation work in contemporary Afghanistan goes back to the era of Amir Shir Ali Khan in the late 19th century, when the British involvement in the politics of Afghanistan began. Specifically, this is the time when foreign educators were employed to improve various areas of education in Afghanistan, and subsequently, printing facilities were brought in from colonial India. با این بست آغاز جدیتر کار ترجمه به دوران امانی در اوایل قرن 20 میلادی برمیگرده، دوران شاه امان الله معاصر آتاتورک و رضاخان در ایران، آتاتورک در ترکیه. از جمله ترجمه داستان‌های علمی تخیلی ژول ورن مثل اون اثر معروف دور زمین تا 80 روز، سیاحت در هوا، یعنی عناوینی که برای ترجمه ها گزیده شده و انتشار برخی از امور ترجمه در سراج الاخبار با مدیریت محمود طرزی که خودش هم البته در عرصه ترجمه پیشگام بود، یک از موارد مهم آغاز جدی‌تر ترجمه در این دوره هست. نشریه که البته سراج الاخبار میدونیم مواردی از مقالاتی داره و در اونجا شکایت میکنه از اینکه افغانستان مثلا چرا عقب مانده هست و گرایش به طرف علوم روز مطرح میشه و مسائل از این قبیل. However, the start of serious translation goes back to the era of Amanullah Khan at the beginning of the 20th century. The translation of science fiction novels by Jules Verne, such as Around the World in 80 Days, as well as the publication of some translation works in Siraj al-Akhbar under Mahmoud Tarzi, were some of the most important advances in this area. خب در این دوره کتاب‌هایی از یا متونی از ترکی هم ترجمه شده و مواردی از برگردان شعر آلمانی هم وجود داره. در ادامه همین تلاش ها برخی معتقد هستند که ترجمه آثار اروپایی به خصوص در عرصه شعر زمینه های برای نوآوری ادبی در افغانستان را به وجود میاره و یکی از مواردش هم البته پیدایش شعر منصور هست. خیلی مورد خب جناب سعیدی ممکنه که ارزیابی دقیق‌تر داشته باشه. In the same era, works were translated from Turkish literature as well as some German poems. Some hold the view that the translation of works from European poets even instigated innovations in the style of literature and poetry in Afghanistan. مرحله بعدی دهه 40 خورشیدی هست، در حدود دهه 1960 میلادی که افغانستان شاهد تحولات گسترده سیاسی هست و از جمله ظهور نیروهای چپ در افغانستان و باز هم همین دوره است که مثلا دهه 40 که دهه دموکراسی در افغانستان عنوان گرفته و ورود آثار ترجمه شده مخصوصا از ایران توجه بیشتر به کار ترجمه را وارد در واقع مفاهیم تازه را این تحولات وارد ادبیات سیاسی در افغانستان میکنه و از جمله آثار روسی و ترجمه آثار روسی به گسترش اندیشه چپ هم در افغانستان کمک میکنه. متقابلا نیروهای بنیادگران در واکنشی که به این تحول دارن ترجمه از زبان عربی هم تا حدودی در افغانستان صورت میگیره و ما اثرگذاری این تحول را بر نشریات او دوره بیشتر شاهد هستیم. During the 1960s, we witnessed huge political developments, including the emergence of the left, as well as what is known as the Decade of Democratic Movement. The importing of translated works, as well as a bigger focus on translation, entered new elements into the political literature. The translation of Russian works spurred the growth of leftist thought. Conversely, the fundamentalist reaction to this political movement helped in the translation of Arabic Islamic works. خب در دهه‌های بعد ما می‌بینیم که ترجمه به شکل در مقایسه با گذشته گسترده‌تر انجام میشه. از جمله ترجمه یک رشته کتاب‌ها هست، مثلا
عزیز آریانفر یک از مترجمان شناخته افغانستان آثار را از روسی ترجمه میکنه. آصف فکرت یک اثر معروف به نام دارالسلطنه کابل از انگلیسی ترجمه میکنه. رهنورد زریاب هم چند اثر داستانی را و مواردی از این قبیل و ترجمه از فارسی به انگلیسی هم به طور بسیار محدود البته در این دوره صورت میگیره. مثلا فرد به نام عبدالحق والک برای کابل تایمز در زمینه تئاتر و هنرهای نمایشی کارهای ترجمه انجام میده. اتحادیه نویسندگان افغانستان هم در این دوره ها هست که ترجمه پراکنده را از انگلیسی و روسی انجام میده و از جمله آثاری در زمینه مسائل نظامی و دفاعی افغانستان با حمایت وزارت دفاع افغانستان منتشر میشه. During the following era of war in the 80s and 90s, the translation of works were largely from the West and by Afghan translators from the diaspora, and mainly from English and Arabic. Meanwhile, within the country, translation was mainly done from Russian. خب در دوران جنگ‌های داخلی در افغانستان می‌دونیم که وقفه در بسیار عرصه‌های فرهنگی شکل می‌گیره. خب ترجمه هم جزو بخش‌ها هست، اما در این حال در دهه‌های 1360 و 70 ترجمه‌های از آثار نویسندگان خارجی و عمدتاً غربی توسط مترجمان مهاجر افغانستان در خارج از کشور از جمله در ایران صورت می‌گیره و در داخل افغانستان هم با توجه به حضور گسترده نیروهای چپ ترجمه‌های به شکل محدود از مقالات و کتاب از زبان روسی انجام میشه. The majority of translation work in Afghanistan belongs to the last 2 decades which follow the fall of the Taliban. Dozens of political and historical works were translated, as well as some academic textbooks. و معدودی هم آثار کودکان ترجمه شده. با این وصف میزان و حجم آثاری که ترجمه شده با توجه به رشد در عرصه‌های دیگر علمی و فرهنگی در افغانستان میشه گفت که بسیار اندک و ناچیز هست و چندان قابل مقایسه نیست. خب در واقع اگر اجازه بدید یک نگاه مختصر بود به پیشینه ترجمه. میخوام که جنبه‌های مثبت را که در عرصه ترجمه در دهه‌های اخیر شاهد بودیم بهش برشماریم و مخصوصا در این 2 دهه گذشته. یک تحولی که پیش آمده در مخصوصا 2 دهه گذشته توجه جدی‌تر به عرصه ترجمه است. شمار آثار ترجمه شده در این دهه‌ها و تا حدود زیادی کیفیت برگردان‌ها هم نشان میده که این توجه قابل در واقع تحسین هست و ما میتونیم بگیم که ترجمه زمینه سازی شده که به تدریج جایگاه خود در عرصه‌های فرهنگی و آموزشی باز بکنه. خب تردیدی نیست که تعامل پیشتری که افغانستان داشته با جهان و ناشی از حضور بین المللی در افغانستان بوده و توجه برخی از نهادهای بین المللی دخیل در افغانستان در عرصه ترجمه هم میتونه از دلایل عمده رشد ترجمه در 2 دهه گذشته باشه. Since the fall of the Taliban, Afghanistan has been witness to many positive changes in the area of translation. The first of this is a greater focus in the area. The quantity and to a lesser extent the quality of translated works in recent decades has improved. This is due to the emergence of increased interaction with the rest of the world, which has resulted from the presence of the international community in the country, and more attention from international institutions placed on translation. تحول دوم مثبت در واقع ظهور مترجمان تازه هست. میدونیم که در گذشته ترجمه در افغانستان بیشتر تفننی بوده و فعالان فرهنگی به صورت موردی نمونه‌ای که خدمت شما اشاره شد اقدام کردن و برگردان برخی از آثار، ولی در دوره اخیر شاهد حضور مترجمانی بودیم به صورت پیوسته و تا حدودی میشه گفت که به صورت تخصصی اقدام کردن و برگردان آثار. A second positive aspect is the presence of new translators. Rather than translators undertaking work as leisure, as in the past, in recent years we have witnessed individuals who have conducted this work as a career and in a professional and concentrated manner. خب تحول دیگه بعدی که میتونه شاخص باشه در واقع شمار و میزان آثار ترجمه شده هست که مخصوصا در 2 دهه اخیر برگردان شده. گرچند
از نظر کمی با گذشته در واقع میشه گفت که شمار اینا قابل توجه هست، ولی خب از نظر کیفی از در مقایسه با حالت کمی توجه به اون میزان نبوده. A third positive aspect is the increase of volumes of work translated. As mentioned earlier, the number of works translated is unprecedented when compared to the past. However, the quality is far from the ideal standard. نقطه مثبت دیگه‌ای که شاید بشه گفت که کمک کرده به بهبود و در واقع گسترش کار ترجمه بازتاب رسانه‌ای کارهای ترجمه شده هست و برگزاری یک رشته برنامه‌های رونمایی در کابل و شهرهای دیگه افغانستان و در واقع رسانه‌ای شدن این موضوع که این یک نوع تعریف میشه بگوییم که کرده جایگاه ترجمه را در عرصه تغییرات و تحولات فرهنگی در افغانستان. Finally, greater media coverage of translated works as well as book launch programs has resulted in redefining the position of translation in the country. خب با وجود این تحولاتی که تا حدود مثبت هست در عرصه ترجمه میشه گفت که خلاها و نقاط ضعف بسیاری هم کار ترجمه در افغانستان دارد و شاید عمده اینا ناشی شود از بی‌توجهی و عدم حمایت متولیان رسمی فرهنگ و در قدم بعدی فقدان نهادهای تخصصی که ما سعی می‌کنیم که طور فهرستوار به اونا اشاره بکنیم. Despite the relative achievements in the area, there are still huge weaknesses and challenges ahead. خب همونطور که اشاره شد ما در افغانستان نهادهای رسمی نداریم که به این کار توجه کنه و بپردازه. می‌دونیم که در کشورهای در حال رشد مانند افغانستان اگر توجه از سوی نهادهای رسمی که در واقع متولی امور فرهنگی هستند صورت نگیره، اقدام جدی را به سختی میتونیم شاهد باشیم. در دو دهه اخیر با وجود که حمایت‌های خارجی قابل توجه بوده، اما از سوی نهادهایی مثل وزارت اطلاعات و فرهنگ افغانستان یا مثلا وزارت تحصیلات عالی افغانستان تقریباً توجهی صورت نگرفته و ترجمه اصلا امر غریب بوده. ما به خاطر اینه که تقریباً 7 سال پیش بانک جهانی مبلغی اگر اشتباه نکنم در حدود 80 میلیون دلار اختصاص داده بود به تقویت ترجمه و در واقع نشر آثار دانشگاهی در افغانستان، اما به دلیل مشکلات ساختاری که در نهادهای رسمی در افغانستان وجود داره در نهایت این پروژه 3 ساله به هیچ نتیجه نرسید و عملا کاری صورت نگرفت، در حالی که چنین حمایت میتونست تحول بسیار جدی را به وجود بیاره در این زمینه. So the first of these challenges, in a country like Afghanistan, which is rife with conflict, there has been little to no focus on translation from the state and formal institutions, despite support from the international community. This situation has even been described as dire by cultural officials. خب نهادهای رسمی فرهنگی گفتن که اسفبار هست و فاجعه بار هست و این خب تا حدود زیادی مشکوک هستند و نکته بعدی که تا حدودی مرتبط با عامل قبلی هم هست ایسته که نهادهای غیر رسمی، انجمن‌ها و نهادهای فرهنگی از جمله اتحادیه نویسندگان و مراکز شبیه اون هم برای سر و سامان دادن به امور ترجمه اقدامی نکردند و بیشتر آثاری که در طول مدت ترجمه شده حاصل تلاش‌های پراکنده و علایق فردی مترجمان بوده تا حمایت و یا برنامه‌ریزی نهادهایی که به نحوی در عرصه فرهنگی دخیل هستند و میتونن کار انجام بدن. Secondly, the majority of efforts have been from individuals, while formal efforts from non-governmental organizations have been fragmented and uncoordinated. خب عامل یا دشواری بعدی نبود مترجمان حرفه‌ای هستند. نهادهایی که در این امر در طول مخصوصاً همین 2 دهه گذشته دخیل بودن و حمایت قابل توجهی هم در نظر بوده که انجام بگیره، مثلا دانشگاه استنفورد هست، صلیب سرخ هست، صندوق کودکان ملل متحد هست، بنیاد هاندشپل آلمان هست، یونسکو هست،
و بسیار از این نهادها در واقع سعی کردن آثار مورد نیاز برگردان هم شود، اما از اونجا که مترجمان بسیار ضعیف بودند و آشنایی نداشتند با فنون ترجمه، در بسیار از موارد این ترجمه ها غلط بوده و ناقص بوده و بسیاری از متون نه تنها نتونسته که منظور صاحب اثر را بازتاب بده، بلکه اصلا مفاهیم به شکل اشتباه و غلط برگردانده شده. Thirdly, the lack of professional translators. Despite the focus from international organizations such as UNESCO and institutes such as Stanford University, which organize the translation of dozens of works, the translators who were given this work had proficiency in neither the original nor the target language. In fact, many of the words were translated in an amateur manner, with the original meaning not even intact. یکی از نقاط ضعف دیگه در کار ترجمه در افغانستان شاید بشه گفت که برخورد سهلنگارانه مترجمان ایرانی بوده نسبت به آثار مربوط به افغانستان. همونطور که در صحبت‌های دکتر احمدی هم بود، آثار ترجمه شده در ایران فوق‌العاده اثرگذار بوده در روند تحول فرهنگی در افغانستان و از جمله ترجمه، اما بسیاری از مترجمان ایرانی که مترجمان خوبی هم بوده اند، وقتی که آثار مربوط به افغانستان بوده این ترجمه ها ناقص بوده و در بسیاری از موارد اشتباه بوده و این امر اثرگذاری مثبت کار ترجمه در ایران را تا حدود زیادی میشه گفت که زیر سوال برده. مثلا رمان‌های خالد حسینی در بسیار موارد نامه‌های تاریخی مکان‌هایی که در افغانستان واقع شده اینا به صورت غلط برگردان شده. مثلا موردی که من خودم برخوردم جایی بود که بادغیس به صورت باد قیس به مثال آورده شده بود، یا مثلا قلعه نو خب یک شهری که خب در جغرافی تاریخی از این سرزمین خراسان وجود داره کلای نو آمده بود. و یک مورد جالب دیگه در کابل یک جای معروف تفریحگاه است به نام بند قرقه، این در اثر ترجمه شده مترجم ایرانی آمده بند غرقه و شاید دوست تصور کرده که خب این آب و بند با غرق شدن ارتباط نزدیک داره، پس الزاماً باید بند غرقه باشه. یعنی نمونه سهلنگاری ها بسیار زیاد هست و در واقع در بین فرهنگیان ایران البته دوستان بزرگوار اینجا هستن ممکنه قضاوت ما را بسیار منفی بدانن و اون میزان که ممکنه آشنایی در سطوح مختلف نسبت به غرب وجود داشته باشه، نگاه به شرق بسیار اندک بوده و ناچیز بوده و بسیاری از فرهنگیان ایران آشنایی که انتظار میره با بسیار از مسائل در حوزه شرق ایران مثل افغانستان، تاجیکستان، آسیای میانه، شبه قاره هند و این منطقه نداشتن، کمتر داشتن. Fourth, many Afghan works have been translated by proficient Iranian individuals, such as the books of Khalid Hosseini. However, due to their lack of knowledge about Afghanistan's culture, history, geography, many of the works have been translated incorrectly in a manner that is not meaningful to Afghan readers. This has also meant that despite their efforts, the expected positive effect has not been achieved in Afghanistan. مورد بعدی است که برنامه‌های نقد و در واقع بررسی ترجمه کمتر وجود داره در افغانستان، علیرغم که نسبت به گذشته تفاوتی به وجود آمده، تغییر را ما شاهد هستیم تغییرات را، ولی خب از اونجا که همونطور که پیشتر اشاره شد نهادهای رسمی و حتی غیر رسمی که متولی امور میتونستن باشن توجه اندکی داشتن، این عرصه در واقع مورد توجه کافی قرار نگرفته و ما چیزی به نام نقد ترجمه در افغانستان میشه گفت که نداشتیم. Fifth, there is a lack of critique and evaluation of translation in the country, which has resulted from a lack of formal and informal institutions dealing with translation. This has had the consequence of little improvements in the area. ضعف یا دشواری دیگه‌ای در کار ترجمه در افغانستان این بوده که عمده متونی که برگردانده شده عمدتاً سیاسی بوده و تاریخی بوده. در زمینه‌های آکادمیک و علمی، فلسفه و امثال هم بسیار کارهایی که برگردان شده انگشت شمار هست و چندان قابل توجه نیست. همینطور در زمینه حقوق و جامعه شناسی و البته خب شمار در عرصه
آموزش کودکان با حمایت برخی از نهادها مانند یونیسف ترجمه شده، ولی خب موارد ترجمه آثار ادبی از جمله در زمینه شعر، داستان و رمان میشه گفت که قابل توجه نیست. Furthermore, where works have been translated, there has been almost entirely a focus on political and historical texts, and little attention paid to other areas such as literature, anthropology, novels, children's books, and the like. مشکل عمده دیگه و آخرین نکته که در این مورد من می‌خواستم اشاره بکنم نبود یا فقدان زبان معیاری هست. ما می‌دونیم که در ایران مرکز زبان فرهنگستان زبان فارسی در ساختن مدل‌ها بسیار کمک بزرگی بوده و این نهاد خب بودجه فراوانی داره، اما در افغانستان متاسفانه یک از نقاط ضعف عمده نه فقط در عرصه ترجمه که در کل عرصه‌های فرهنگی این هست که چنین نهادی وجود نداشته و جدای از او زبان کاملا برخورد سیاسی و ایدئولوژیک میشه و بسیار از آثار اگر با دقت و با زبان معیاری فارسی ترجمه شود برای گفته میشه که خب این ترجمه مثلا ایرانی است این برای مخاطب افغانستان و این ترجمه مخصوصا درس‌های مختلف حتی در برگردان فرض میکنیم سریال ها و فیلم های خارجی هم مشهود هستند و البته در این عرصه اخیر تحول و رشد قابل توجه تر بوده، اما با توجه به که خود این آثار هنری که نوعاً برای رسانه ها در افغانستان مورد استفاده بودن بازاری و عامیانه بوده، بنابراین به رشد و تخصصی شدن زبان ترجمه کمک نکرده. The lack of a standardized language and the politicizing of language, as well as a lack of attention to the growth and evolution of Farsi Dari due to the decades-long conflict, is one of the main obstacles to the lack of improvement of translation in Afghanistan. نتیجه که میشه گرفت از مجموعه صحبت شاید بتونه باشه که تحول و رشد در زمینه برگردانی آثار در افغانستان در دهه‌های اخیر به خصوص در دوره بعد از سقوط طالبان قابل توجه هست و امیدوار کننده، ولی تخصصی شدن ترجمه در افغانستان یک ضرورت بسیار جدی و مبرم هست. ممکنه تحول در این عرصه در افغانستان نسبت به کشورهای آسیای میانه به عنوان مثال امیدوار کننده تر باشه و وضعیت بهتری داشته باشه، ولی در مقایسه با نوع کشورهایی که در زمینه ترجمه کارهای انجام میدن و به خصوص در ایران میشه گفت که قابل توجه نیست و تحول بسیار اندک است. To conclude, although there is hope when considering the growth and improvement of translation in Afghanistan after the fall of the Taliban, there is still an essential need to make the process professional, especially when comparing the situation to neighboring countries such as Iran. Some considerations need to be made. چند پیشنهادی که در ارتباط میشه کرده است که یکی اینکه نهادهای رسمی که متولی امور فرهنگ و آموزش هستند از ترجمه و از مترجمان حمایت جدی بکنند و حمایت مؤثر و نهادهای تخصصی در زمینه ترجمه ایجاد شود و این میتونه به رشد و بالندگی عرصه ترجمه در افغانستان کمک قابل توجهی بکنه. نکته بعدی است که انجمن‌ها و نهادهای فرهنگی و آموزشی مثل اتحادیه نویسندگان به عنوان مثال، انجمن قلم افغانستان، دانشگاه دولتی و خصوصی و نظایر این مراکز دست به ایجاد گروه‌های تخصصی ترجمه بزنند، مخصوصاً در عرصه ترجمه متون آکادمیکی که مورد نیاز دانشجویان در دانشگاه هست، از مترجمان حمایت بکنند و در این حال برای برگردان آثار تاریخی به خصوص در زمینه‌های علمی و ادبی تلاش شود. و پیشنهاد بعدی است که ارزیابی و نقد ترجمه با همکاری نهادهای رسمی و غیر رسمی مورد توجه جدی‌تر قرار بگیرد. So some considerations need to be made in the area. Firstly, formal institutions must support the area by creating professional organizations dedicated to translation. Secondly, cultural associations and institutions such as the Union of Writers as well as universities must support the profession and translators, especially to translate foreign works in the areas of academics and literature. Third, the critique and evaluation of translated works and the appreciation of good works must take place. خب
جمله پایانی که میخواستم در شما بگویم و مقصد در صحبت جناب احمدی و جناب سعیدی هم بود ایست که ترجمه فقط برگردان نیست. همه ما شما میدانیم یک نوع بازآفرینی هست، اما در افغانستان که شاید بشه گفت که متاسفانه به مرحله ترجمه نرسیده، دست ما در بسیار زمینه‌ها خالی هست و تا در واقع صنعت ترجمه جایگاه واقعی خود در این کشور پیدا بکنه راه طولانی در پیش است. In the end, it can be said that there is a long way ahead to improve the situation and position of translation in Afghanistan. However, the achievements thus far give us hope that the possibility of this is not far from reach. بسیار تشکر از توجهتون. سپاسگزارم از صحبت‌های مفصل و جامع جناب عبدالله شفایی، مترجم و نویسنده ارجمند افغانستان. منتها بعد از اینکه شما اونجا بیشتر صحبت میکنین و لحظات تنفس میکنین و این انرژی میگیرین، دوباره ما برنامه را داریم، اما با فرم و شکل دیگه که دوستانی که صاحب نظر هستند، دکتر فیدقی و مهمانان عزیز ما اونجا میاین و یک صحبت دوستانه در واقع پرسش و پاسخ و تحلیل وضعیت ترجمه در این سه کشور و خصوص افغانستان، ایران و تاجیکستان و ترجمه فارسی به جهان و از جهان و فارسی. اینا پرسش خیلی زیاد هست. امیدوارم ما طرح‌های هم ارائه کنیم برای بهتر شدن وضعیت ترجمه، برای حفظ حقوق مترجمین، برای در واقع یک روند فقط ترجمه در این سه کشور. اینو ما در بخش دوم خواهیم داشت. این بخش از برنامه رو ما با پایان میبرم با یک تیکه از کتاب تابوت‌های رویین. تابوت‌های رویین رو من بیشتر معرفی کردم که در واقع اثر برنده نوبل هست که ترجمه شده به فارسی. در هزار تا مصاحبه است با خانواده سربازای در افغانستان کشته شدن، سربازای روسی، خود سربازها و تمام کسایی که درگیر مسائل افغانستان بودن، با اینا مصاحبه شده. یک تیکه می‌خوام مصاحبه هست با یک مادری که یک فرزند داشته و در رابطه با فرزندش چی میگه. این مادر روس میگه که در گذشته هیچگاه دعا نمی‌کردم، اما حالا میکنم. به کلیسا برای عبادت میروم. کنار تابوت نشسته بودم و میپرسیدم کیست اینجا؟ تو هستی؟ پسرکم تو هستی؟ فقط همین رو تکرار میکردم. کیست اینجا؟ صدایت را بلند کن پسر جان. تو قد بلند بودی، این تابوت کوچک است. تو اینجا نیستی. زمان گذشت، میخواستم بدانم پسرم چگونه کشته شد. رفتم به کمیساری نظامی و من بگویم پسرم چگونه کشته شد. در کجا؟ باورم نمیشود رو کشته باشند و نظرم میرسد صندوق آهنی را دفن کردم. پسرم زنده است. کدام جایی هست؟ زنده است. کمیساریای نظامی خشمگین شد و حتی بر من جیغ کشید. گفت دستور نیست این را افشا کنیم. شما میروید و به همه تعریف میکنید که پسرتان کشته شد. دستور است که افشا نکنید. یک شبانه روز درد کشیدم تا او را به دنیا بیارم. وقتی دانستم پسر است، دردهایم فروپش کردم. دردهایم هدر نرفتند. از همان اولین روزها نگرانش بودم. غیر از او هیچ کسی را نداشت. تشکر. تشریف ببریم تنفسی داریم، چای و قهوه و یک کلوچه در این اتاق.